بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه، امید سلامتون جور صحتمند باشید. امروز بخیر لیسن 21 میخونم. در NZ تب گروپ لینکس و گروپ کامنت بخیر میخونم. کنترل W کنترل N. در بخش NZ در گروپ لینک خودش به معنی ارتباط دادن می باشد. در اینجا موضوع اول که است مربوط هایپرلینک می شود. هایپرلینک زیادتر با وب سایت ها استفاده می شود، در روی استفاده می شود، یا میتونیم برش بگوییم هایپر تکست، یا بالا از تکست ما میتونیم این هایپرلینک استفاده کنیم. لینک خودش که است به معنای ارتباط دادن می باشد. اینجا هم هایپرلینک هم باز به دو نوع است. یکیش اوتساید است، یکیش اینساید است، یعنی داخلی و بیرونی در داکومنت. یعنی ما میتونیم در یک داکومنت هم یک لینک بسازیم، یا از برای یک داکومنت بیرونی ما میتونیم در این داکومنت لینک بسازیم. انشاءالله را استیت با استیت میخونیم. بخش اول هایپرلینک است. در اینجا ما میتونیم یک کرنت فایل یک اول اوتسایدش کار میکنیم، بعد از اوش اینسایدش کار میکنیم که بر از او یک لینک جور کنیم. بخش اولی که در اینجا است ما میتونیم existing فایل اور پیج، ما میتونیم در اینجا یک فایل انتخاب کنیم، بر از او امو لینکش در اینجا بیاریم. این هم کرنت فولدر است. کدام فولدرهایی که ما استفاده میکنیم اونا هستن، و این هم براوزر است، براوزر پیج است، لینک های از اوست، و این هم آخرین فایل هایی که ما استفاده کنیم اونا هستن. در کرنت فولدر که است ما میتونیم در اینجا مثلا در دسکتاپ ما ایره چی میکنیم، سلیکشن میکنم، در اینجا بیارم. برای از این لینک جور میکند. این لینک ما میتونیم با این لینک با امو فایل خود اوپنشن از اینجا، از این داکومنت اینجا ایره میارم. امو لینک لیسن 21 در اینجا آورده شد. مشخصات لینک است یک اندرلاین می باشد، رنگشون آبی می باشد، و اگر ما را کلیک کنیم به امو فایلی که است به امو مستقیم می رود. هم مشخصاتش بود که چگونه مفهوم این لینک است یا این لینک نیست. اگر من این را کنترل کنم اینجا برای ما یک نوتیفیکیشن میده که اینمی لینک شاید خطر داشته باشد یا ویروسی باشد. ما برش میگیم که مشکل نیست، این را باز کنیم، نو پرابلم. اینجا امو فایل برای ما چی میکند، باز میکند. این هم امو اوتسایدش بود. اگر اینساید باشد هم ما میتونیم در اینجا چی کنیم، او را انتخاب کنیم، یا هم برای ازی میتونیم یک بغیر از او یک امو هایپرلینکی که است خود ما بسازیم. مثلا در اینجا مجبور میکنیم کلیک تو اوپن، امیر بجای از او ای بیایه. اوکی، امی آمد. حالا اگر ای را انتر کنم هم به امو فایل میره. و اگر میخوایم که در اینجا کدام نوشته که در بالا هست کنترل پلاس کلیک تو فالو لینک، از این بالا که کدام نوشته است امو را هم ما میتونیم تغییر بدیم. مثلا در اینجا در هایپرلینک میایم، امو فایل دوباره انتخاب میکنیم. اینجا او را که انتخاب کردیم این خو امو مشخصاتش است. مثلا این را باز دوباره نوشته میکنم خان، یا یک نام برش میتونم که به امو نام یا سلطان، هر نامی که بود این را برش میکنم. امو تغییرات دیگر که میتونم از اینجا بیارم، مثلا هلو یا های میتونم بجای ازی استعمال کنم. هلو هم بجای ازی بیایه. ما میتونم از سکرین تاپ چی کنم، اینجا تغییرات. امو سلطان است، اما اینجا باز چی است، بالایش که ببینین هلو نوشته است. اگر میره انتر کنم هم بر امو
فایل دوباره میره. این هم هایپرلینک اوتساید بود. اگر اینساید باشد ما میتونیم اینجا باز انتخاب کنیم. این قسم ما باشد مثلا کنترل اینو میزنم، اینجا ما یک عنوان جور میکنم، هیدینگ جور میکنم، کامپیوتر، ایره کنترل آلت فان کنترل ای دبن بیند. اینجا هم ما یک والا رنجی رو نوشته میکنم، ایره اپور میزنم که زیاد شود. اینجا هم یک عنوان دیگر رو جور میکنم، مثلا رام. ایرم کنترل آلت تو رو میزنم که به شکل عنوان دوم بیاید، دبن میارم. اینجا هم نوشته میکنم آرنجی. اما ما دو نوع چی ساختم؟ هیدینگ ساختم. اگه برای از این هیدینگ ها ما بخوایم یک هایپرلینک بسازیم، میتونیم در اینجا بسازیم که در اینساید باشه. اینجا برای ما اما تاپ اپ در داکومنت که است یک هیدینگ است، هیدینگ های کامپیوتر و رم است. بوک مارک باز اینجا ما میخوانیم و هم به خاطر اگه ما به شکل کتاب استفاده کنیم و مجاور نشانه میکنیم از بوک مارک باز استفاده میکنیم. در اینجا بخش کامپیوتر رو رم که است، هیدینگ است. مثلا رم برای ما برای ازو یک چی رو بسان هیدینگ بسوز. در آخر اینجا ما یک هیدینگ برای چی میسازیم؟ برای کامپیوتر یا هم رم. اینجا مو رو برای ما ساخت. اگر ما انتر بکنیم دمو چی برای ما میاره. اینجا امور اینجا سلکت کردم بخاطر از اینجا ورد. اگر بخوایم که امو بوک مارک به کامپیوتر بنیم، اینجا هم ما میتونیم از او هم اینجا بیارم که در شما خود معلوم شد. اینجا کامپیوتر اگر من انتر کنم به امو هیدینگ کامپیوتر میدهد. این هم لینک اینساید است. دیگه کریت نیو داکومنت. اگر ما یک داکومنت نو بسازم، اینجا پیش از او که رو بسازم، اینجا هم یک لینک هم برش بسازم. مثلا من افغان انتر میکنم، هم ده بالام نوشتم ده پایینم. این لینک ده اینجا من میسازم. اینجا این جایش جور کنم، جایش مثلا ما یک فایل میزنم، هم changes ما با نام افغان ما یک لینک دارم، مثلا خان اینجا آورده شد. این فایل خان شد. اگر لینکش باز اینجا ما میتونم چی کنم؟ اینجا به همون فایل دوباره بای میتونم برای outside of document هم بره. یه هم برای بیرون بود. دیگه کس برای ایمیل اگه ما بخوام مثلا سلطان gmail.com هم ما میتونم اینجا یک ایمیل آدرس میتونم بریم. ایره از اوتلوک، چون اوتلوک مربوط ایمیل میشه و ما از این میتونیم استفاده کنیم اگه اینترنت باشه کار میده. این هم بخش ازی بود. اینجا خود دیگه چیزی نمونده. دیگه هم مربوط بوک مارک میشود. کنترل این ما یک صفحه جدید باز بکنیم. اینجا ما یک برنامه از علی یک هیدر میسازم. کنترل ای اینجا هم یک والا اینجا آر ایکول اینجا ایره من زیاد میکنم. زیاد شد. مثلا یک چی شد؟ 5 پیج یک کتاب است که ما مطالعه میکنیم. اینجا در روز اول ما تا اینجا ایره مطالعه کردیم. میخوایم که ایره نشان گذاری کنیم. به نام حرف فرست اینجا برش میکنیم، فرست اد میکنیم. این ساحه را
روز دوم باز تا اینجا را خواندیم. مثلا second ایرم اد کردیم. در اینجا هم در صفحه مثلا 3 اینجا من میگیرم تا اینجا خواندیم. ایره هم third اینجا هم به یک فورت یا هم یک نام دیگه میتونیم مثلا خان تا اینجا خان خونده یا نخونده هم اد کرده میتونم. اما یک گپ اینجا که یادآور شم، اینجا عدد ما نمیتونیم اد کنیم. مثلا من اگر عدد بتونم این اد آپشنش فعال نمیشه، یا هم اگر سپیس بتونم هم آپشن اد فعال نمیشه. اینجا عدد هم نمیشه و هم نمیشه. مثلا ای باز محروف اگه بتونم باز فعال میشه. حالا اگه بخوایم که برازی چی کنم، یک امو دینجا هایپرلینک بسازیم هم میتونیم بسازیم. دینجا کی بود؟ حالا بوکمارک فرست اگه ما بخوایم دینجا هم ساخته میتونیم. به فرست که بریم امو جا برای ما چی میکنه مشخص میکنه. دینجا اگه به سیکند بریم یا به ترد بریم هم دینجا هر جایی که باشه امو ساحه را باز برای ما چی میکنه معلوم میکنه. یا هم خان گوتو به امو ساحه اینجا هم از این طریق هم ما میتونیم تا به سیکند برو به جایی که برو و امو جایی که نشانه کردیم به امو رفته میتونیم. اینجا باز امو را اگه میخواستیم دلیت کنیم امی با مارکه میتونیم از اینجا چی کنیم او را دلیت کنیم. دیگه هم کراس رفرنس است. این هم امو ارتباطات ایجاد میکند. مثلا ما اینجا پیج نمبر داریم یا پروگراف نمبر داریم یا اینجا هم پیج نمبر داریم. هر چی که داریم اینجا امو هیدینگ داریم. هر چی که داریم ما یک هیدینگ دی داریم امو رو برش تعیین میکنیم. انزرت برای ازو اینجا برای ما چی بود امو را میاره. هیدینگ است، تکست است، هر چی که است، پیج نمبر است هم میاره. در کدام پیج اگه است پیج نمبر 1 بود اینجا برای ما مشخص کرد. این هم امو رفرنس یعنی ارتباطات میسازه. هم بخش ازو شد. اگر دیگه بود دیگه زیاد شده اینجا ما میتونیم اضافه کنیم. بخش دیگه یکی از مربوط به کامنت میشود. اگر ما برای یک چیز نظریه میتونیم اینجا نظریه اینجا احمدی که هست امو یوزر نیم است. اینجا مثلا ایساییست یا نساییست ما میتونیم اینجا نظریات خدا چی کنیم بنویسیم و برای ازی هم باز نظریات هم از اینجا میتونیم اضافه کنیم. اینجا برای ازی میخوایم یک کامنت بتیم یک نظریه بتیم میتونیم و در اینجا اگه باشه برای ازی هم اینجا سلکشن اینجا هم ما میتونیم. اما اینجا باز اگه مو را بزنیم برای ما چی میکنیم نشان بده که در کجا ما کامنت دادیم. جای صحیح باشه جای غلط باشه از جاتر استفاده میشه. اگر دوباره از بند میبرد میتونیم با کلیک چپ اینجا دلیت کامنت ایره هم میخوایم دلیت کنیم میتونیم از اینجا او را از بند ببریم. این هم موضوع لینکس گروپ و کامنتس گروپ